بینندگان عزیز، با سلام به شما و با این امید که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. آخرین جمعه سال 2019 میلادی با شما هستیم، 27 دسامبر سال 2019 و برابر است با ششم دیماهی که دیروز 5 دیماه قرار بود در ایران 40 روز کشته شدن این بنده خدایی که به دست حکومت آخوندی و جمهوری اسلامی کشته شدن و جمهوری اسلامی هم ادعا میکنه که نه خیر، اینا بعضی وقتا از پشت نمیدونم توسط مجاهدین و توسط دست نشانده های رضا پهلوی و اینها، که من فکر نمیکنم اونها اصلا دخالتی داشتن اینها بماند. در هر صورت جمهوری اسلامی هم گویا قبل از 5 دیما آمده و طبق معمول اینترنت و اینها رو از بین برده و خاموش کرده دسترسی رو، و افرادی رو هم مثل خانواده پویا بختیاری خوندم که دستگیر کرده و خلاصه خبر آنچنانی من ندیدم. من همیشه تو برنامه ها میپرسم چه خبر از ایران. اینجا هم خوشحالم که دوستان هستن، آقای خورسندی، آقای اکبری، اگه اینها لطف کنن خبرهایی رو که اونها به دستشون رسیده برای ما بفرستن، ما هم برای شما میخونیم. امروز قبل از برنامه خودم، معمولا برنامه کانون آوا هست و دوستان مصاحبه میکنیم باشون. چند هفته ای هم بود با دوستانی که در آلمانی جدا شده بودن از سازمان و این هفته گفتن به خاطر کریسمس و این ایام و اینها و احترام خانواده ها، یه فیلم 2 ساعته ای رو کانون آوا فرستاد که واقعا قلب آدم اصلا به درد میاد، دلش ریش میشه که این فیلم رو میبینه که چگونه در قرن 20 قرن 21 یک فردی مثل رجوی یا افرادی مثل رجوی و اون مریم رجوی و اونای دیگه هم که به اصطلاح این وردن بالا، چون میدونید یه مسئله هست، میگن خر رو میتونی ببری پشت بوم ولی آوردن پایینش مشکله، و یه چیز دیگه هم هست که میگن دیکتاتورها وقتی میرن بالا اون نردبون یا نبردبون پشت سرشون رو خراب میکنن و بعد حتی اگه خودشونم بخوان بیان پایین دیگه نمیتونن بیان پایین، مگر اینکه از اون پایین از اون بالا پرت بشن پایین. در هر صورت خوشحالم آقای کابوسی هم اینجاست. آقای کابوسی عزیز میگه که آقا یه چیزی راجع به آخوندا بگو. آقای کابوسی، این همه تلویزیونای دیگه راجع به آخوندا گفتن، شما چه کار کردی؟ شما کار کاسبیتو ول کردی اینجا، حالا خدا رحمت کنه خانومت که فوت شد، ولی بچه ها تو نبت و فوت کردی و به سلام رها کردی، عوض میکنم رها کردی و رفتی با آخونده جنگیدی یا به ریش اونهایی که فوش دادن از جمله سکویی و دیگران خندیدی. ضمناً شما این همه برنامه داشتید با آقای جلیل مرتضوی، هیچ وقت با آقای مرتضوی گفتی آقا یه چیزی از آخونده بگو؟ حالا شما اینجا بنویس من چی بگم به آخونده؟ همونو میگم، آخوند خره، آخوند بده. اگه آخوند بد نبود، همین مجاهدین که آخوندا رو آوردن و کمک کردن و سر قدرت رسوندن در نمی رفتن با صدام به اصطلاح اون کاری رو که اسمش خیانت هست انجام بدن. چی بگم آقا از آخوندا که شما تا امروز ندونی نفهمی اینا چقدر بدن، شدت بدیشون چقدر؟ یه شعری هست، من همیشه فکر میکردم این این آقای سهراب سپهری گفته، ولی اون روز دیدم یه اسم دیگه ای نوشته بود زیرش. متاسفانه این روزا به خاطر این سوشال میدیا یا صفحه های کذایی واقعا آدم نمیدونه چه چیزی صحیحه چه چیزی صحیح نیست. همونی که میگه چگونه شهر دهم عمق خستگی ام را، نمیدونم همین بگویم که انگار کوهکن بودم. آخه از آخونده چی شما تا امروز نمیدونی؟ این توهین به شماست. چی نمیدونی که من بیام بگم؟ یه خانمی هم در برنامه قبلی آمده بود، خانم سیمین دبیری، و میگفت اینایی که میان آقا خانم ایشون 30 سال سازمان بهش گفته برادرت کشته شده،
مادر تو سر خیابون به تیر چراغ برق بستن بالا کشیدن، حالا اومده میبینه سازمان دروغ گفته. وقتی میاد میگه، شما میگه اینا مزدور آخوندن، خب شما اونجوری فکر کن. و ضمناً دیدم که شما هم مثل که از طرفدارای فداییان و اینا هستید، مبارکتون باشه. خب آقای مهران مشیری، سلام عزیزم، شما از اون مشیری های شیراز هستی یا نه؟ بله، میگه لب خبر اینه که آخوند به این سادگی پا پس نمیذاره. آقای اکبری دوست عزیز، یه نفر برای من یه چیزی دیروز فرستاده بود، یه نفر پیشنهاد کرده بود ماشیناتونو بیارید تو خیابون راوندون ایجاد کنید، بعد ول کنید برید، بعدن که پیروز شدیم بیاین غرامت ماشیناتونو ما میدیم. اولا یه نفر کیه من نمیدونم، بعد یکی نیست، برای من فرستاده بود دوستمون، یکی از دوستایی میدونی اینا، همه من میگم دوست، 20,000 تا دوست، دشمن، مخالف، موافق، من اصلا نمیشناسم بعضی هاشون. اتفاقا دیرم اون آقای دوستمون وحید اسکندری فکر کنم باشه ناراحت شده بود که شما میگید که من دوست شما نیستم. آخه آقا اولا با شما که دوستم، ولی دوستی یه شرط و شروطی داره. حالا من با آقای مشیری گفتم شما از شیرازی ها هستی؟ گفت بله. خب این مشیری ها رو ما تو شیراز میشناسیم، نمیدونم سینما دار بودن، اسم و فامیل دار بودن، معلم بودن، فرهنگی بودن، ولی من این آقا مهران رو الان اگه زنگ بزنم بگم آقا مهران من اومده اینها، این ماشین جرثقیل اومده میخواد ماشین منو ببره، قسط ندادم، دو تا قسط عقب افتادم، حالا این روزا به دوست و برادر و فامیلت هم نمیتونی اطمینان کنی که حالا من به یک کسی که نمیبینم به خاطر اینکه سلام علیک کرده میگم بیا کمک کن. اصلا این معیار دوستی یعنی چی؟ بمانه برای این کسی که برای من فرستاده بود، گفتم آقا شما اگه شنیدیم اینجوری بود که میگفت طرف آقا من تو پادگان هوابرد شیراز بودم، بدترین خدمت سربازی تو شهر خودمون، بعضیا فکر، یعنی منم همون فکر کردم که تو شهر خودمون خدمت کنم چقدر خوبه، هر روز از میرم خونه ننه خوراک میخورم، دیدیم نه آقا هر کی هم میخواد بره مرخصی به ما میگه صبحی جان شما که اینجا پدر مادرت هستن، ما الان 6 ماه ندیدیم، شما این هفته برای من وایسا، اون هفته برای اون وایسا، اون هفته برای اون وایسا، الی آخر. ولی برگردیم به این ماجرا، اگر کسی هم میومد میگفت این کارو انجام بدیم ما غرامت میدیم، وعده سر خرمن نمیداد بعد از این که ما پیروز شدیم غرامت میدیم، میگفت آقا الان که نفت کوپنیه، الان که وسایل دیگه گیر نمیاد، نونو میخرید خشک میکنید روی بند از ترس نمیدونم هر چی که بگی خاموشی فلان بیسار اینها، شما اگر خدمت رو رها کنی بری ما از طریق مساجد، از طریق پایگاه ها، از طریق نفوذی که داریم شما رو تأمین میکنیم همین امروز. و رفتن. من دوست خودم بچه استعبونات بودار، شاید نخواد فامیل چی بگی، اصله رو برداشت رفت به ما هم گفت بخواین شما بیان اینا، گفتیم آقا نمیدونی اصلا چه کار کنیم، ما که کاره ای نبودیم که. رفت بعد می اومد یه دفعه بدون خبر می اومد میگو که آقا از روزی که رفتم اصلا خونه ما هر کی رفت میشه برای من نفت میاره، برای من خوراک میاره، برای من چی میاره. اینجوری بود، نه این وعده های نسیه. بابا خیام گفت این نقد بگیر و نسیه برباد بده، آواز دهر شنیدن از خور دور خوش است. شما بیا ماشین خودتون ببینید حرفتون نمیخونه، خودتون میگین مردم ندارن، مجبورن رانندگی نمیدونم مسافرکشی، بدبختی، بیچارگی، تنفروشی، معتادی فلان، نه وقت به اونی که نداره میگی حالا ببین همین ماشین رو هم که داری بیار بذار اینجا، بذار اینا بیان ببرنش دستگیرش کنن، پدر مادر آتیشش بزنن فلان، نه گروه بعدی هم بیان آتیشش بزنن، ما بعدا بهت پول میدیم. یکی نیست بگی تو کی هستی. خیر، نسبتی با ایشان نداریم. فرهاد مشیری رئیس فوتبال کلوپ اورتون انگلیس، آیا شیرازی این آقای میلیاردر مشیری؟ نه خانم، میلیاردرها برنامه من نگاه نمی کنن، همه یه مشتی فقیر بیچاره مثل خودم و خودت هستی، شما که مفتخوری منم از شما مفتخورتم. دستم ممنون و متشکرم. لب خبر اینه که آخوندا به این سادگی پا
پاپس نمیذارن. چرا عزیز من؟ اگه یه کسی با پروگرام بیاد، شما ببین الان آقای چمنارا گیر داده به قانون اساسی. آقا من این همه کشورهای خوبه که شما بلدی و من بلدم، از سوئد و سوئیس و نمیدونم نروژ و دانمارک و فنلاند و انگلستان و آمریکا، قانونهای اساسیشو تق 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 بزنیم میاد از اینترنت بیرون. قانون اساسی داریم. یه جوک براتون بگم، اگه اشتباه نکنم این آقای فیلاوی چند مدت پیش اون موقعی که اهل حال بود و با ما دوست بود، گفت که یه نفر زنگ زد خونه دوستش، مادرش گوشی رو برداشت، گفت که مثلا آقای فیلاوی خونه است؟ گفت نه جان، فیلاوی خونه نیست. حالا فیلاوی نگیم ناراحت بشه. آقا حسن خونه است؟ نه جان، حسن خونه نیست. گفت مادر یه قلم و کاغذ داری؟ گفت بله، صبر کن میرم میارم. رفت قلم و کاغذ آورد، گفت که بنویس. بهش میگو که فلانی زنگ زد. گفت نه جان، قلم و کاغذ دارم، سواد ندارم. حالا ما هم این قانون اساسی رو داریم آقای چمنارا، یکی هم نه 200 تا کشوره. حالا شما بگو 190 تاش بعد 10 تاش که خوبه که داریم، چی اجرا میکنه؟ حالا همون قانون مشروطه که اینقدر ازش آقای نصر احمدی بد گفت، همین قانون اساسی جمهوری اسلامی که شما میگید اگر بذارن پا به پاشونه به شونه قانون مشروطه، میگید این همونه، فقط اسم شاه رو بردار بذار شیخ میشه اینجوری و اینها، کی اجرا میکنه؟ یکی از علائم دیکتاتورا اینه که اول قانون خودشون رو زیر پا میذارن. شما نگاه کن همین مسعود رجبی، چیزی که یه سال گفته سال دیگه عوض میکنه. همین احمق اینجا شارلاتانی که ما داریم، هفته پیش گفت این پیچ کردن که کردن اصلا برای من مهم نیست، ولی الان داره مثل گندم برشته شیراز یه چیزی درست میگردن به نام گندم برشته، مثل برنجک بود، عجب خوشمزه بود، این چیزا خیلی هم سالم بود. در صورت این وقتی درستش کردن توی اون مایتابه، حالا چرا بهش میگن مایتابه، توی این همه چیز دیگر هم شما میتونی به تابانی، در هر صورت میپرید بالا از گرما و باز میشد تقریبا مثل پاپکورن، مثل نقل پیرزن، مثل چی میگین شما تهرونی ها، چوسفیل، من نمیدونم شما این همه چوسفیل خوردین بی خود نیست گوسپید شدین. خب دوستان عزیز به من گفتن که امروز تعطیله یا برنامه دارید. خب همین که هستیم برنامه داریم و با شما هستیم. ضمناً امروز 27 دسامبر 2019 است. علی آقا چند مدت یا مشغول کاره یا دیده ما برنامه ها رو کم کردیم، ایشون هم این تاریخ ها رو برای ما نمیفرسته و ما به همین خاطر مجبوریم اینجوری براتون بنویسیم. بعدم نیست دیگه، فرایدی یعنی جمعه 27 دسامبر 2019 میلادی. خب دوستان عزیز، باز هم چه خبر از ایران؟ و بله آقای کاووسی، چشم، از این به بعد شما بیا صبح 20 دلار 30 دلار بفرست، یه نامه هم بفرست، پاراگراف، هر چی فوش خوار مادر میخوای ما به آخوندا میدیم. یک اتفاقا میشناسی یکی از دوستانی که منیجر یکی از این موبیدیگام هست و اینها، برای من نوشت که آقا اینجور و اینها، بعد ما هم یک کم گذاشتیم سر کار، گفتم ببین شما از امروز روزی 1 دلار بده ما از امروز برنامه همون عوض میکنیم. فکر میکنی چی شد سعید جان؟ خفه شد رفت. یادم بیار وقتی دیدمت بهت بگم که کیه. میشناسیش؟ همون آرلینگتون هم هست و با دوستای دیگه هم میاد اونجا، جوونی هست که از دختروازی و از رقص و از نیویورک و اینها، حالا یه دفعه برای ما ایشون هم شده انقلابی. این داستان انقلاب و ضد انقلاب هم ماجراییه. آخوندا می نویسن تلویزیون ضد انقلابی مردم، شاه الله یا مجاهدا میگن که سوربی مزدوره. گفتم آقا پدر سوخته ها، چه ملا چه شماها، یه نامه بدین دست ما، ببینید ما چی هستیم، حالا تکلیفمون بدونیم، ببینیم آخر ما از کی حقوق بگیریم. در صورت همین شما آقای کاووسی، نمیدونی مردم پشت سر چه چیزا میگن. چیزی که از من نمیگم بذار الان زنگ بزنم به سعید کاووسی، میگم آقا هر وقت دیدیش به خودش بگو، یا هر وقت برنامهش بود یا رو فیسبوک به خودش بگو. در صورت دوستان عزیز
آقای امیر حسین لادن امروز با ما هستن ساعت 3 بعد از ظهر و برنامه آقای حسن ارشادم 252 برنامهشون رو از ایران تا اینترنت درست بود و وصل بود ایشون پر کرد و فرستاد، آماده است ما بهتون نشون میدیم. و اما ببینیم که در این صندوق جواهرات برای شما چی گذاشتیم. صندوق جواهرات چیه؟ پوشه یا فولدر لایو. میگه که بله دقیقا همینه، میگه که چرا قیمت ها رو می‌نویسن 99 دلار و 99 سنت. گفتم برای اینکه شما هیچ اون 99 سنت یادت نمیاد، میگی فکر کنم خریدم 90 دلار، 9 دلار دیگه هم همراهش میره. گفت دقیقا درست میگی. بعد گفت که میدونی تو شیراز و توی اصفهان پر کلیمی بود و محله جودا داشتیم یا جهودها داشتیم. گفتم بله. گفت ولی تو تبریز یک دونه کلیمی هم دوام نیاورد، به خاطری که یک کلیمی دست فروش رفت اونجا، ظهر بود گرسنه بود، گفت که آقای تبریزی بنده 2000 دارم، میخوام هم خودم چی بخورم، هم خرم هم خروس همراش بود. گفت شما یه دونه خربوزه بخر، خود مغزشو بخور، تخمهاشو بده به این خروس، ما شیرازی‌ها میگیم تخمکاشو بده به این خروس، پوستشم بده به این اولا کلیمه. وقتی که این کار کرد و اینا، بعد گفت آقا اینجا ما نمیتونیم از اینا پول بسازیم، اینا خیلی آدمای باهوشی هستن، خیلی آدمای با حساب کتابی هستن. باز یه داستان دیگه هست، میگن چرا یه دونه مغازه کلیمی نیست، برعکس شیراز که بازار کلیمی بود، به غیر از اینکه جمعه ها تعطیل بود شنبه ها هم تعطیل بود. یادمه حتی وقتی که شرکت نفت پتروشیمی و پالایشگاه آمد در شیراز، بس بر این بود که 2 روز تعطیل کنن، پنجشنبه و جمعه، که صدا بر آمد که آقا شنبه هم که کلیمی ها بستن، اون وقت میشه 3 روز تعطیل و کار فلج میشه. حالا چه کاری انجام میدادن که فلج بشه؟ تازه ثابت شده که اگر کار در هفته به جای 5 روز 4 روز انجام بدن، بازده کاری بالاتر از این هست که 5 روز مردم رو هم میکشن و میبرن و میارن، ولی طرف وقتی اونجا نشسته فکر بچهشه، فکر خوراک زورشه، فکر نمیدونم ماشینش که قسطش عقب افتاده، فکر ماشینش که پنچره میخواد لاستیک عوض کنه و الهه. بله میگه که تظاهرات بود، شعار بود، سپاه بود، بسیج بود، کشته نبود. خب خدا رو شکر، همین نشون میده که اقلا یه برنامه ریزی داشتن. ولی این جنبشایی که اول مردم را میفتن بعدن هی این و اون میگن ما بودیم و ما هستیم و فردان بیان، شنیدم آقا رضا هم حتی گفته بوده بیان تو خیابونا بشینید و نرید هیچ کس. آقا وجه مشترک باید داشته باشن اینا، این وجه مشترک یا وجوه مشترک رو آخوندا در مساجد برای مردم درست کردن، حالا اگه حقیقی هم نبود که بود، درست کردن به خاطر اون وجوه مشترک مردم اومدن تو خیابون و برنامه میدادن، شبنامه میدادن، پایگاه بود، دستگاه اینترنت یا نتورک بود، کانکشن بود. الان ما با این همه چیزا هیچی نداریم. شما نگاه کن هر یکی میاد با اون یکی فوش میده و میره. این دوست ما بعد از چند سال تازه اومده میگه آقا از آخوندا یه چیزی بگو. آقا از آخوندا چی بگم؟ واقعا بنویس آقا اینجا چی بگم؟ یعنی شما یه چیزی من بگم که شما نمیدونی؟ تعجب میکنم. خب بله یه داستان دیگهش این بود، میگن که یک کلیمی در بازار تهران گویا کرست و سینه بند و اینها میفروخته و صابخونش صاحب مغازش که تبریزی بوده میاد میگه اجاره این ما رو بده، میگه والا هیچی فروش نکردم و میخوام مغازه رو ببندم. میگه چرا؟ میگه که این کسی نمیخره، شاید هم چون من مردم و اینجا مثلا کرست میفروشم و فلان. نه میگه خب بشین الان
قیچی برمیداره این کورستا رو بندش و اینا رو میزنه، دوتا تیکه این برمورش رو میذاره، مینیسه این کلاه کلیمیا و کلاه ها رو شروع میکنه میفروشه و به طرف میگه حالا یاد گرفتی؟ کلیمیا میگه آقا اجاره مغازت رو بردار من باید برم، اینجا نمیشه ما کاسبی کنیم. خب ببینیم براتون اینجا چی گذاشتیم. خیلی خوشحالم که آقا هوشنگ شیرازی عزیزم اینجا بچه لب او و این میدونه وقتی من میگم محل جودا و بازار و اینها از کجا صحبت میکنیم و چه زندگی ما بودیم و داشتیم و بزرگ شدیم. و اما زلزله، وقوع زلزله در نزدیکی نیروگاه اتمی بوشهر، بعد از اینکه مجاهدین گفتن که آخوندا زلزله درست کردن فرستادن آلبانی، اونم اومده فقط اشرف سهر زده، بعد یه عده گفتن نه اصلا این خبر دروغ بوده و فلان اینا، بمانه. وقوع زلزله در نزدیکی نیروگاه اتمی بوشهر، ببینیم که چی نوشته. زلزله‌ای به بزرگی، اون وقتا میگفتن به شدت یا به قدرت، فکر کنم واحد چی رو ریشتر هم هست، 5.1 ریشتر روز جمعه 6 دیما شهر کلمه هست فکر کنم، شهر کلمه در 53 کیلومتری نیروگاه اتمی بوشهر ایران را، بوشهر ایران را لرزاند. این زلزله که در ساعت 5:23 صبح جمعه رخ داد در شهرستان‌های دشتستان و تنگستان هم حس شد. میگه سوربی یکی از این گروه‌های خارج به مردم میگفت شب هم دوباره برید بیرون تظاهرات، بیشتر جاها که مردم نیامدن بیرون به خاطر سرمای 10 درجه زیر صفر روز نتونستن بیان بیرون. حساب کن این که خارج نشسته در گرمای کالیفرنیا دستور میده شب هم بیان بیرون. آفرین، این همون بیخبریه. الان من شما اگه بیاید صفحه خود من، صفحه شخصی فیسبوک من نگاه کنید، این بالا یه تبلیغ مجانی هم برای خودمون بکنید، واگه نمیشه همش برای دیگران تبلیغ مجانی کنید. اون روز به دوستمون میگم آقا اگه خواستی شما، من میتونم در برنامه‌ام راجع به وبسایتت صحبت کنم، اشکالاتم بگم. بعد برای من نوشته که نه من دعوت میکنی من بیام. میگم آقا کجای نوشته من دعوت کردم شما بیای؟ من گفتم وبسایتتو نشون میدم، اشکالاتم میگم. دیدم این دوست ما خیلی غرق شده توی این چیزایی که میخواد. دیدین اینایی که یه چیزی رو دیر یاد میگیرن، یا یه چیزی رو دیدید اینایی که دیر ازدواج میکنن بعد زرت و زرت و زرت بچه دار میشن، این دوست ما هم حالا تازه رسیده به وبسایت. میگم آقا وبسایت مال قرن 20 بود، الان دیگه اینستاگرام و تلگرام و فیسبوکه. الان میدونم میگه خب چرا خودت تلگرام نداری، چرا خودت اینستاگرام نداری؟ دارم، استفاده نمیکنم. آقا من اونا رو نمیخوام، من فیسبوک دارم، ایمیل دارم، وبسایت دارم، بسمه. هر چی تا امروز رسیدیم بسمونه. بماند شما نگاه کنید آقا سعید جان نوشتم وقتی احمقها خاموش کردن چراغها را مبارزه با آخوند میدانند حتما پیروزی را هم در خواب خواهند دید. چرا؟ چون شما اگه چراغ خاموش کنی بعد خوابت میبره، حالا گویند بخواب تا به خوابش بینی. کیا این کارو میکنن؟ این آقایی که دیسکوی ایکس بود چی بود داشت اینجا، آقای دکتر ایمان فروتن، یه مشتی بچه پولدار و از مردم جدا، چه همون موقع چه همین امروز. اینا آقا چرا خاموش کن. بهتون گفتم یه احمق دیگه بود ادعا میکرد مهندس برقم هست، میگفت همه وسایل برقیتون رو روشن کنید که دستگاه های تولید برق بسوزن به دولت صدمه بخوره. یکی نیست بهش میگه آقا پفیوز قرمسا، تو که میدونی این دولت این خیالش نیست، مثل همین کاریه که این شالاتان ها تحریمی که میکنن. مگه بچه های آخونده ها گرس نمونن؟ مگه بچه های اینایی که خارج هستن ماشین هایی نمیدونن فلان دارن گرس نمونن؟ بدبخت فامیل من، فامیل شما، افراد کارگر، افراد فقیر اونا هستن. و الا همین کارو برای عراق کردن، بچه های صدام 900 تا ماشینش شد 899 تا، تفنگ تلاش شد تفنگ نقره‌ای نشد که، ولی
نسل جنریشن به اصطلاح اون موقعی که توی محاصره اقتصادی بودن، یک اینچ یعنی دو سانت و شیش دهم قدشون کوتاه شد، یعنی کمبود مواد غذایی. بمانه به زودی آقای حسن خزایی میگه به زودی، اینم دوست ما، از یازده به حساب کنید، یازده ایشون شروع کرده به دیدن برنامه ما، ایشون هم همشهری ما، حالا اومده بعد این هم مدت یک کلمه نوشته به زودی. من میخوام از ایشون بپرسم، منی که میخونم اینو به زودی علامت تعجب، چی باید از این بفهمم؟ چی باید ازش کسب کنم؟ مگه نوشتن، حرف زدن وسیله ای نیست برای کامیونیکیشن، برای ارتباط برقرار کردن؟ بله شما ممکنه با یک کلمه برای من بنویسی سلام، من نویسم سلام، شما ابراز لطف میکنی، منم از این بر ابراز ادب و فلان، شما بنویسی خوبی، از من یه چیزی پرسیدی، منم نویسم بله من خوبم، شما چطوری؟ ولی به زودی علامت تعجب این نوشته شما با نوشته های احمقانه ترامپ که یکی پس از دیگری زد و نقیض هست، آخر همشن یه علامت تعجب میذاره که مسخرش میکنن، میگن ترامپ قد بچه های کلاس سوم گرامر انگلیسی رو میدونه یا نمیدونه، اندازه اونا هم نمیدونه، باید بره مدرسه دوباره. خب خبر خوب این که آقای نتانیاهو هم برنده شد. نتانیاهو درست برنامه های پدرسوخته بازی ترامپ و انتخابات رو پیاده کرد تا بالاخره یک انتخابات اول، انتخابات دوم، انتخابات سوم، حالا انتخاب شد، ببینیم چه خواهد کرد. ولی دیروز در همین انتخابات بود که یه دفعه گویا یه موشکی زدن به نزدیکی اونجا و در رفت و فرار کرد. یه ترامپ هم یه همچین اتفاقی براش افتاد، اینا در رفتن. اولا اینا اگر مردمی هستن، همون آخوندام همین، اگه مردمی هستید شما چرا تو ماشینای ضد گلوله و با بادیگارد و با نمیدونم سیکرت سرویس و اینا، که من نمیدونم چه چیزشم سیکرته، میگن سیکرت سرویس، خب ما همشونو که داریم میبینیم، چیز محرمانه نیست، چرا اینا هستیم؟ همین کاری که شما میکنید، ماشین جدید ترامپ رو نگاه کنید، 20 بهش میگن، 20 نه عدد 20، 20 یعنی غول، نه یه چیز دیگه یعنی، بله بگید یه حیوانه مثل دیو و این چیزا. ماشینه درش انقدر کلوفته، نمیدونم زیرش اینجوریه، لاستیکش اگه شما گلوله بزنی فلان اینا، این باز رو پنچری میتونه بره، توش وسایل پزشکی آقا، حالا گیرم که زدن تام کشته شدی مثل کندی، یه پخ دیگه میاد به جات. یا یکی نوشته بود آقا به زودی آقای خامنه ای میمیره، گفتم آقا خمینی هم مرد، همتون گفتید خمینی بمیره جمهوری اسلامی تموم شد، خمینی مرد، ببخشید شیرازی ها میگن گو میره سنده به جاش، خونه نمیمونه، خونه نمونه بیکت خدا، یا ده نمونه بیکت خدا، یه چیزی اینجا. خب بذارید من این یکی رو روشن کنم و همونجوری که بهتون گفتم ساعت 3 بعد از ظهر با آقای امیر حسین لادن هستیم. خوشحالم آقای همایون مبصری هم اینجاست. آقای مبصری چه باید کرد؟ شما و دوستان فرهیختتون چندین سال هست در سازمان‌های مختلف، در جنبش‌های مختلف آمریکا، ایرانی فعالیت می‌کنید. آقا چجوریه که یکی تا امروز نتونسته یه سازمانی درست کنه که 5 نفر از 5 تا گروه مختلف رو جمع کنه تو اون و با هم ائتلاف کنن؟ چرا نمیشه؟ شما بیا برای ما توضیح بده. اینم از این و بریم دوباره سراغ این نوشته‌ها و بخونیم ببینیم برای شما چی گذاشتیم. بله طرف میگه که مردم از سرما روز نیومدن بیرون، طرف از کالیفرنیا، یکیش این دیوونه معتادی هست مال انجمن پادشاهی، هر روزم میره به اف بی آی میگه یک کسی میخواد منو بکشه، یک کسی میخواد منو بکشه، این بدبخت ها همش تو توهم و نگرانی و اینها زندگی میکنن. حالا یکی میگه آقا تو کی هستی؟ اونی که رضا پهلوی و اونی که نمیدونم یک نام و نشانی دارن، کسی کار به کارشون نداره، شماها که دیگه. بله وقوع زلزله در نزدیکی نیروگاه اتمی بوشهر، برگردیم بخونیم و ببینیم که چی شده. میگه که
مرکز زمین شناسی آمریکا قدرت این زمین لرزه را 5.1 ریشتر اعلام کرده، اما مرکز لرزنگاری ایران میگوید قدرت این زلزله 4.9 ریشتر بیشتر نبوده است. خب حالا سر 2 خیلی چیز نکنید. استارتاپ بارکر، سال نو مبارک آقای سوربی. خیلی ممنون آقای مبصری. منم امیدوارم این ایامی که قرار هست ایام شادی و خوشحالی و اینها باشه واقعا باشه. یه چند روز مردم رو ترسوندن، گفتن کره شمالی گفته که من کریسمس براتون یک آشی بپزم که روش اینقدر روغن وایس. بعدم ترامپ با التماس و خواهش گفت حالا شاید این میخواد برای من یک گلدون زیبا بفرسته، اونم هیچی نفرستاد. حالا همینجوری گفتن باشه. ضمناً یادتون باشه که همین آقای عیسی مسیح رو که ما به عنوان مبشر صلح و آزادی و مرحمت و اینجا زدی یکی هم اینجا بزن، ایشون یه مدتی مظهر و به اصطلاح پرچم و علامت جنگ ها بوده. بعدن 200-300 سال هم نمیدونم چقدر اون جنگ های صلیبی و کشت کشتارهای دنیا، یه دفعه چهره عوض کرد و حالا شد مظلوم. فقط مظلوم حسین نیست، مظلوم مسیح هم هست. درصد ممنون و متشکر. آقای حسن خزائی میگن استارتاپ. خب آقا مبارکه انشالله، و شما هم برو استارتاپ بزن ببینیم به کجا میرسه. جانگیر دهخانی مدیر کل مدیریت بحران استانداری بوشهر در گفتگو با تلویزیون ایران گفت که این زلزله خسارات و تلفاتی نداشته است. وی از اعزام تیم‌های ارزیاب به منطقه برای بررسی وضعیت مناطق زلزله خبر داد و گفت ریزش کوه در مناطقی از مسیر اهرم ارم رخ داده بود که مسیر در حال پاکسازی است. و اما طبق گزارش رویترز توی 2 گذشته خیلی بحث‌ها و صحبت‌ها دربارش بود. یه عده گفتن رویترز دروغ گفته، یه عده گفتن که نه خبرهای رویترز میشه چیز کنی. یادم سال‌ها پیش این آقای سیاوش آذری یک خبری رو داشت با آب و تاب میگفت. من وقتی که رادیو چیز شد پشت خط زنگ زدم گفتم آقای آذری این چیزی که شما دارید میگید به اصطلاح درست نیست، اینجوری نیست. گفت شما از کجا میدونی آقای سوربی؟ گفتم آقا الان رویترز، اون موقع اینترنت نگاه میکردم و اینا، گفتم الان رویترز. گفت ای آقا شما رویترز قبول دارید؟ اینو داشته باشید. 5 بعدش که گذشت گفتن در مسجد در میدان بهارستان یه ماشین نفربر رو مردم به آتش کشیدن. همون موقع چند سال پیش بود، باز الحمدلله کشور ما که هیچ روی آرامش رو ندیده. هر وقتی شما بگید، هر سالی بگید توش یه تظاهراتی، یه ماشین آتش بزنی، یه بانک آتش بزنی بوده و شما احتیاج دیگه به سال نداری. همین آقای سیاوش آذری اعلام کرد که همین الان به خبرگزاری، به بنابر یعنی به استناد خبر رویترز، یه ماشین دوباره بهش زنگ زدم. گفتم آقا شما 3 پیش به من گفتید رویترز دروغگوه، الان خودت داری بهش استناد میکنی، کارمون خیلی خرابه. خب اینم از این. ببینیم دیگه براتون چی گذاشتیم در این خبرها. و اما ژاپن کشتی جنگی و هواپیمای گشت به خلیج فارس میفرسته. خیلی جالب شده، این خلیج فارس هم شده صحنه مانور. اون وقتا اطراف شیراز چون چندین پایگاه مهم، پادگان و پایگاه مهم بود، چند جا هم برای محل تیراندازی و محل نمیدونم زاغه مهمات و اینها بود و مانور میذاشتن. خیلی وقتا میگفتن امشب اگر تاریکی شد تو شهر وحشت نکنید، مانور نمیدونم بین شهربانی و بین فلان و اینها. نمیدونم کسی یادش هست یا سن ما زیاد شده فقط یادمونه. خلاصه این خلیج فارس مثل که حالا شده مانور یا شده پارک این بچه های جنگی بیان اونجا. حتی شنیدم آلمانم میخواد اونجا چیز کنه. از این ورم نخستین رزمایش دریایی مشترک ایران، روسیه و چین در شمال اقیانوس هند که آمریکا یک کمی گفتن نگرانه، بعد گفتن ما اصلا هم نگران نیستیم. آقای خزائی میگه به زودی
بیشتر در خدمت خواهم بود. آقا آمریکایی‌ها میگن seeing is believing، یعنی وقتی دیدم باور میکنم. مخصوصا شما چون چندین بار تا حالا قول دادید و ما ندیدیم شما را، حتی شما هم یه ویدیو درست کردی و فرستادی و ما برای دوستانم فرستادیم، اونها هم نظراتشون به ما فرستادن، ما هم نظرات اونها رو به شما فرستادیم. اون موقع شما انقدر های تک نبودیم، ماشاءالله الان میبینم شماره تلفن 305 971، نمیدونم فلان بیسار، چند تا تلفن داری، چند تا فیسبوک داری، چند تا ایمیل آدرس داری، ولی اون موقع اینجوری نبودی. ولی با همه اینها چوپان دروغگو شدی تا امروز، تا امروز چوپان دروغگو شدی، هر چی گفتی ما ندیدیم. و اما فرانسه سفیر ایران در پاریس را به وزارت خارجه احضار کرد. ببینیم این بار چی کار کردی. بله آقای اکبری میگه بیشتر مانورهای شیراز در اکبرآباد بود. دلیلش که میدونی چیه، هم اون زاغه ها و اینها اونجا بود، هم اکبرآباد خب همین چند تا تپه ای که بود و اینها برای برن قایم بشن و برن نمیدونم این کارا. ولی من مانوری اون مدتی که دو تا تیپ و دو تا لشکر خدمت کردم مانوری نبود، شرکت نکردیم. یکیش به همین دلیل حکومت نظامی و اینها، همه برنامه های ارتش به اصطلاح توقف شد، چی باید بگیم، روی استاپ گذاشتن، هالت شد، آلمانی میگه هالت شد. فرانسه سفیر ایران در پاریس را به وزارت خارجه احضار کرد. ببینیم چرا. فرانسه بهرام قاسمی سفیر ایران در پاریس را به وزارت خارجه احضار کرد. آقای قاسمی برای توضیح درباره سرنوشت فریبا عادل‌خا و رولان مارشال، دو تبعه فرانسوی زندانی در ایران، به وزارت خارجه احضار شده است. وزارت خارجه فرانسه در بیانیه خود ادامه حبس دو تبعه این کشور در ایران را غیر قابل تحمل خواند و بار دیگر از تهران خواست تا آنها را آزاد کند. در این بیانیه آمده است وزارت خارجه فرانسه مراتب نگرانی عمیق خود را درباره شرایط خانم فریبا عادل‌خا که دست به اعتصاب قضا زده به سفیر ایران اعلام کرد و در این بیانیه همچنین از ممانعت ایران برای ارائه کمک‌های کنسولی به خانم عادل‌خا انتقاد شده است. فریبا عادل‌خا پژوهشگر ایرانی فرانسوی از ماه ژوئن در ایران بازداشت است. وی از روز 24 دسامبر دست به اعتصاب قضا زده است. اگه کسی خبر جدیدتری داره لطفاً برای ما هم بفرسته. آقای مبصری میگن ژاپن به دریای عمان یا عمان و دریای عربی ناو میفرستند ولی به تنگه هرمز و خلیج فارس کاری ندارد. معروفترین مانورهای ارتش و دیگر نیروها مانور دشت ارژن، راست میگه دشت ارژن هم بود، در استان فارس بود، چون تپه ها شماره گذاری داشت و هر تپه شماره و نامی داشت. حالا شما این دشت ارژن نگو، ما شیرازی ها از دشت ارژن فقط اون کنگرماسشو یادمونه. من خب عجب، حالا بزنیم آقای مبصری گفت ما ببینیم که آقا اینجا نوشته ژاپن کشتی جنگی و هواپیمای گشت به خلیج فارس میفرستن. اگر ما را قبول ندارید من این عکس رو بهتون نشون میدم که شما باور کنید. اینم از این، بفرمایید کامرای دو. ببینید ژاپن، خبرم مال همه امروزه، 27/12/2009 مال یورو نیوز هم هست یا یورو نیوز. ژاپن کشتی جنگی و هواپیمای گشت به خلیج فارس میفرستد. درباره این کشتی جنگی و اینها آقای آریان پور در یکی از مقالهایی که روی وبلاگشون مینویسن نوشته بودن که آمریکا در سال فلان یک کشتی یا یک کشتی جنگی، حالا میاره خبره پیدا میکنم، به ایران داد و پتیک پرسیده بود که چرا باید آمریکا به ایران کشتی بده. گفتم برای که ایران، اصلا خود اون کارتر هم گفته بود که به اصطلاح اینا ژاندارم ما هستن در منطقه
و بعضی وقتا شما خب وقتی یک کسی برات میخواد نوکری کنه اقلا یونیفرمشو بهش میدی، وسایلشو بهت میدی، ضمن این که 10 برابر 100 برابر از جون ملت بدبخت ایران کشیدن بیرون. ولی تو خبرها خوندم که روسیه تنها کشتی هواپیما بری هم که داشته دوچار اشکال شده. من درست خوندم یا اینکه یه خبری یادمه که سالها پیش داداش من داشت با بابام میرفت به طرف آبادان، اون موقع هم از این رادیوها میچرخوندی، باز رادیو سونی میخریدی، بعدم انقدر میچرخوندی یه دفعه یه شورت موج کوتاه یه چیزی بگیره. بعد داداشم میگفت که ما داشتیم میرفتیم هی دیدم میگه که به پناهگاه ها برید، نمیدونم نون جمع کنید فلان، نه حالی مال دوره شاه رو دارم میگم. بعد داداشم میگفت همینجور چی، حالا نگو این داشته راجع به جنگ جهانی دوم تعریف میکرده، ولی از وسطای ماجرا. خلاصه بنده خدا یک هول حسابی این برادر ما کرده بود و بعضی خبرها اینجوری هست. من یه فیلم اینجا دیدم که از بریده های فیلم حقیقی این جونورای هالیوودی اومده دادن یه فیلمی درست کرده بودن که شما الان فکر میکردی که دوره کلینتون داره جنگ میشه، در حالی که اصلا اینجوری نبود. اینا اگه جنگی هم میکنن الان دیگه عاقل شدن، جنگا رو نیابتی یا پراکسی در کشورهای دیگه انجام میدن. خب اینم از این ماجرا. بله، این که مطمئن باشیم کشتی های مرتبط با ژاپن میتوانند بدون اینکه خطری متوجه آنها باشند در خاورمیانه ها، دلیلشون اینه، میگه که ژاپن گفته ما میخواییم مطمئن باشیم که کشتی های مرتبط با ژاپن میتوانند بدون اینکه خطری متوجه آنها باشد در خاورمیانه که منبع اصلی انرژی در جهان به شمار میرود، اینها به اصطلاح رفت آمدشون مطمئن، سیف، سکیور هست. و اما میگه که آلمان از بهار 2020 ویزای بلند مدت ورزش الکترونیک صادر میکنه. حالا اونم باشه ببینیم که برای ایرانی ها چی کار میکنه، چون میدونید که این ترامپ شارلاتان که اومد با دستورای افتضاحی که داد برای کلی از ایرانی ها به جز ضرر چیزی به ارمغان نیاورد، در صورتی که آخوندزاده ها بچه آقازاده ها اینا چون با همین شارلاتان های ترامپ و دستگاه دولتی آمریکا پشت پرده با هم زد و بد بند دارن، هم اینجا میان هم کانادا میان، هیچ کس هم این خیالش نیست. آقای کاووسی هم براش این مهم نیست، فقط براش این مهمه که ما فوش ندادیم، کاری به تنبون خامنه ای نداشتیم، تنبونش ازاش بمونه، شما برو بگو به من چه. بله خب خیلی ممنون آقای شهرام آریایی، این عکسی که گذاشتی یه جوری این عکس نجات پرستیه که دستش اینجوری بالا کرده، حالا من نمیدونم. بله میگن که ناو هواپیمابر روسیه به چین فروخته شده، چین آن را تعمیر کرده و به روز آورده. خب ولی یه خبری من خوندم که روسیه اون ناو هواپیمابرش یه دونم بیشتر نداشته، ولی من خیلی جالبه. خب در ترکیه دوستان، کشور همسایه ایران، حداقل حقوق ماهیانه فکر میکنید چقدره؟ و میدونید که متاسفانه به خاطر عدم مدیریت ایران، آخوندا و این برنامه های امنیت نداشتن اینها، خیلی از ایرانی ها توی ارمنستان، تاجیکستان، ترکیه، کشورهای دیگه میرن سرمایه گذاری میکنن و اولین نوع سرمایه گذاری اینی که یه آپارتمان میخرن، یه خونه میخرن که بلکه از بابت خرید اون یه ویزای به اصطلاح یه اقامت دائم بهشون داده بشه. میگه در ترکیه کشور همسایه ایران حداقل حقوق ماهیانه فکر میکنید چقدر است؟ کمیسیون وزارت کار ترکیه میزان حقوق ماهیانه کارگران برای سال آینده میلادی را 2324 لیره، یعنی معادل 391 دلار آمریکا تعیین کرده. خب میدونید که الان خیلی از دوستانی که آمریکا زندگی میکنن وقتی میرن یه سفر ترکیه و میان میگه آقا شب رفتیم کافه
هر چی شما بگی ما خوردیم، مشروب و خوراکای خوب شد 70 دلار، در صورتی که حالا این 70 شما ضرب در 5 یا اون موقع که من اونجا بودم نزدیک به 6 لیر ترکی، ترک هم همیشه میگن ترکیش لیره، میخوان یه وقت پولشون با لیره انگلستان اشتباه نشه، میشه 70 تا 6 تا 420 تا. برای اون بدبخت ترک خانواده تو 420 تا یه شام دو نفره یا 4 نفره در رستوران گرونه، ولی به خاطر تورم فعلا اونایی که خارجی هستن اونجا خوب زندگی میکنن. ولی اگر عوض شد، کسی که بلند میشه با مثلا حقوق بازنشستگی اینجا میره اونجا، اون وقت یه دفعه خرجش 5 برابر میشه. البته این کشورهای بدبخت و ذلیل همیشه به اصطلاح خبر این که پولشون ضعیف‌تر بشه بیشتر درست در میاد تا پولشون قوی بشه. زهرا زمرد سلجوق وزیر کار امور اجتماعی ترکیه با اعلام اینکه تورم سالیانه 12% پیش بینی شده است گفت با افزایش میزان حقوقها به میزان 15% به قولمان وفادار ماندیم که نخواهیم گذاشت کارگران ما در اثر تورم خرد شوند. خب اون چیزی که ما از ایران میدونیم، تا میگفتن تورم 2% امسال به کارمندا 3% حقوق میدن، تورم بیرون میشد 5%. یعنی نمیدونم چرا واقعا توی زمانی نمیگن آقا همه چی همین قیمتی که امروز هست دیگه برای همیشه بمونه. واقعا چرا یه همچه اتفاقی نیفتاده؟ این دوست ما تو خلیج فارس یه حرف خیلی قشنگی زد راجع به بازار و دلار و اینها. حالا یا شماها گوش ندادید یا دقت نکردید، یا اگه دقت کردید و گوش دادید بیخیال ازش گذشتید. خیلی برنامه جالبی بود، باز اگر بتونید پیدا کنید به نظر من دیدنش و شنیدنش جالبه. بله این هم از این ماجرا. و دوستان اگه لطف کنید هر کدومتون این ویدیوهای ما رو با دوستانتون به اصطلاح شیر کنید ازتون ممنون میشم. چند روز پیشه که از دوستان گفت یه خانمی در حال نوشتن کتابی در رابطه با مجاهدینه و وقتی با ایشون صحبت میکرده ایشون بهش گفته یه تلویزیونی هست به این نام و یه کانونی هست به نام کانون آوا، اینا مصاحبه‌ای رو انجام میدن و گفت اون خانم ویدیوها رو که دیده خیلی خوشحال شده و اینها. گفتیم خب خیلی ممنون از شما، ولی چه دردی از ما درمان میشه؟ ای کاش گفته بودی خانم اگه این ویدیوها رو نگاه میکنی برای هر ویدیویی 10 سنت هم بفرست برای تلویزیون مردم. آمریکایی‌ها الان میدونید که 15,000 بیش از 15,000 دروغ گفته این ترامپ. ولی یه چیزی من خوشحالم، یعنی این ایام کریسمس سال نو این خانم نانسی پلوسی چنان گند زد به این و خانوادهش که حالا همینجوری باید منتظر بمونن حتی اگه هیچ اتفاقی نیفته. حتی اگه هیچ اتفاقی نیفته همین که فکر اینو فعلا مشغول کرد که آقا اینجورم نیست همینجوری کلا سر مردم بذاری و هی یکی پس از دیگری بری. سوربی گفت یک بار پریدی ترامپی، دو بار پریدی ترامپی، آخرش میافتی در این دام و افتاد در دام اینها، اونم به خاطر یه چیز خیلی ساده، یه تلفنی. و همین دیروز گله و زاری که من از موقعی که اینها مسئله استیزار رو عنوان کردن من دیگه نمیتونم حتی به سران کشورها تماس بگیرم چون رو حرف من حساب نمیکنن و همه منتظرند که ببینن انتخابات سال 2020 فقط آقای سهراب چمنارا نیست که چشم امیدش به سال 2020ه، همه دنیا منتظرن ببینن سال 2020 چی میشه، ترامپ انتخاب میشه یا نه. و الا میگن این که اصلا معلوم نیست، فردا ممکنه از آفیسم بندازنش بیرون، فعلا استیزار شده بعدا ممکنه اخراج بشه و الا آخر. خب دوستان این آقای سهند فریاد ما چند بارم بهش پیشنهاد کردیم که آقا شما اسم خودت هم محمد رزاقی هم بنویس،
که وقتی ما میگیم محمد رزاقی دوستان میزنن شما رو پیدا کنه، نمیزنه. نوشته های کوتاه و خیلی خوبی داره. مثلا اون روز نوشته بود کیفشم برداشته بود، رفته بود عکس گرفته بود، نوشته بود من که کیفمو برداشتم و دارم برای پنجم دی میرم، شما چطور؟ بعدش هم کلی مسخره کرده بود اینایی رو که مثل همون که سعید میگه طرف تو کالیفرنیا نشسته به مردم میگه خب حالا اگه روز نیومدین شب بیاین بیرون. این نوشته های ایشون رو بخونید. ولی من اینو نشون میدم چون حتی به کانون آوا هم پیشنهاد کردم، ولی آقا حرف ما رو کسی گوش نمیکنه. اگه گفتید چرا؟ چون مجانیه. اگر من از دوستان پول بگیرم و بگم بابت یه ساعت اگه شما بیای اینجا 300 دلار 400 دلار باید بدی، اون وقت هی زنگ میزنن میگن آقا هفته آینده نوبت داری، میگن برای چی؟ میگن برای مشاوره. مشاوره چی؟ آقا من یه وبسایتی درست کردم میخوام بیام، شما چون دانشت کمه چون سنت زیاده نگاه کنی به من بگی این وبسایت من برای افراد ایرانی با دانش کم با سن زیاد اشکالاش چیه. ببینید دوستان، شما فارسی اسم منو بنویسی پیدا میشه، انگلیسی بنویسی پیدا میشه، حتی میگی سوربی کدوم گوری بود، میگی آقا ها یک تلویزیونی هم داشت نکبت اسمش گذاشته بود تلویزیون مردم، بنویسی مردم هم پیدا میشه. ما به دوستان اینو میگیم گوش نمیکنن. گفت مران چه شرط بلاغه است با تو میگویم، تو خواه از سخنم پند گیر خواه ملال. اینم از این یا خواه ننال. بله خب ساعت 2:51 است، 9 دقیقه دیگه من شما رو میبرم که بشینیم پای صحبت های آقای امیرحسین لادن. و آقای امیرحسین لادن میخوان درباره این تاپیک ها یا موضوعات صحبت کنن. فاجعه ای که اسلام گرایان فقاهتی طی 40 سال گذشته در ایران به وجود آورده اند برابر است با 4 قرن دخالت جامعه روحانیت در امور زندگی و آموزش و پرورش میهن ما. من همون تیتر بالایی رو که دیدم میخواستم بگم آقا فقط این 40 سال، بعد دیدم نه ایشون مینویسه 4 قرن. وقتی بگیم 4 قرن فکر کنم برمیگردم اون وقت به پیدایش شیعه و صفویه و این و اون. بله آقای سعید کاووسی هم از را که میپره میرسه وسط، همچون میگه چون ایرانی هستی و ایرانی هستن. خب آقا ایرانی هستیم، شما هم ایرانی هستیم، چه کار کنیم؟ یه جایی میشناسی که ما بریم خودمون رو کانورت کنیم، تبدیل کنیم، عوض کنیم؟ مثلا از این در کباب بازار بریم تو، از اون بر که میایم بیرون اتفاقا اون بغلش هم بستن اون بالروم چی بود اسمش. چی کار باید بکنیم آقای کاووس؟ چند سال شما همینو میگی که اگر میخواین اشکالا رو ببینید برید تو آینه. خودت واقعا وقتی میری تو آینه چی میبینی؟ خب بیا یه فیلم درست کن. شما که شب میری تو چیز فلود میزنی نی میزنی، یه دوربین بذار برو تو آینه بعد نگاه کن بگو من تو آینه که میبینم یه آدم راستگو هم فلان اینا هم طبق این که تو آینه میبینم من ایرانی نیستم. از اون روز دیگه ایرانی هم حرف نزن، برنامه ایرانی هم نگاه نکن، مخصوصا تلویزیون مردم چون راجب آخونده ها چیز نمیگه. خب اعتراف به عقب ماندگی. آقا ما که هر روز اینجا داریم میگیم عقب مانده هستیم، اما که از سال 2003 گفتیم کارمون خیلی خرابه. خب دیگه هر روز هم هی ماشین آقا خرابه. ببخشید ما مثل گیا که هر جا میرن هی بگیم گیم گیم. خب گیی که گی به من چه؟ تو سرت بخوره تو فلانت بخوره به من چه؟ آقا یه ماشین داریم خرابه، همه هم میبینن خرابه، خودمون هم میبینیم خرابه، خودمون که توش نشستیم میبینیم نه پاور داره، بنزین زیاد مصرف میکنه، دود میکنه، بخاری روشن میکنه روشن نمیشه، ایرکاندیشن روشن میکنه روشن نمیشه، پشت سرمون هم فوش میدن بوق میزنن. خب چیکار کنم حالا؟ این سرم هم بکنم بیرون هی بگم خرابه خرابه خرابه؟ یا اینکه بگو نه آقا بزن کنار، بگو مرده شور این ماشینو ببره، من وای میسم سوار موتورسیکلت سعید کاووسی میشم، تو سرما تو گرما سوار موتورسیکلت میشه، تازه تلفنش هم میکنه اینجا زیر چیش هند فری صحبت میکنه. بله ایشون میفرمان کارم، هنوز فارسی بلد نیست، که وقتی میگیم کارمون یعنی من هم داخلشم.
خب شما اول فارسی رو یاد بگیر. دوستان عزیز ممنون و متشکرم. شما هم اگه حرفی برای گفتن داری، اون روز اتفاقا این خانم لیلا میلانی آمده بود اینجا چپ راست 37 تا کامنت بعد نوشته بود که دوستان میبینید سربی پیام‌های من را نمیخواند. بهش گفتم خانم ما 100 بار تو برنامه‌ها گفتیم این کامنتی که رو فیسبوک میذاری من باید این ور رو نگاه کنم ببینم کسی دیگه ای نیومده باشه زرت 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 مثل کسی که اسهال داره نوشته باشه که بره بالا پیدا نباشه، اون وقت من میبینم. الان بهتون میگم ببینید ماجرای اسهال نگاه کنید، این سعید کاووسی الان با این نوشته هاش دوستان ببینید چه بلایی سر این صفحه ها میاره. ببینید این صفحه ای که من میبینم، حالا شما نگاه کنید ببینید، من فقط میبینم سعید کاووسی. برای چی؟ برای که تازه ایشون کسیه که ادعا میکنه همه چیش خوبه، همه چیزو بهتر از من و شما میدونه. نمیدونه آقا، تو برنامه زنده من میگم ا تو مینسی ای، من میگم او تو مینسی اون، اینجوری نباید باشه. باید بشینی ربع ساعت 10 دقیقه یه کاغذ و قلم ورداری، به شرطی که سوادم داشته باشی. اگه نمیدونی برگرد از اول گوش کن، راجع به قلم و کاغذ دارم ننه جون ولی سواد ندارم گفتم. بعد بنویسی سوربی شما اونجایی که گفتی 2 تا میشه 8 تا غلط گفتی، من سعید کاووسی هستم 2 تا میشه 4 تا. همه هم میگن آفرین آقا این سعید کاووسی چقدر میفهمه. خب 2:56 4 دقیقه دیگه، چقدر من خوشحال میشم وقتی آقای لادن میاد، منم میشینم مثل شما گوش میدم. حالا بعض وقتا میفهمم شماها چقدر زبلی که میشینید راحت این کانال اون کانال این کانال اون کانال، به این فوش بده به اون فوش بده، از این ایراد بگی از اون ایراد بگی، ولی مثل من یا دیگران احمق نیستید که بیان حالا یا 2 ساعت یا 2 روز یا 2 هفته بشینید. همین دوست ما آقای بها ابهری رفته بود یه ویدیو درست کنه، بگو آقا حالا فهمیدم چه کار مشکلیه، من میخوام 10 دقیقه ویدیو درست کنم با 4-5 ساعت اصلا فکر کنم درباره چیه، بعد میخوام حالا تهیه کنم ببینم، میخوام زنده صحبت کنم برباره، یعنی چیز کنم دیگه، خودم آماده کنم یاد بگیرم و الی آخر. در صورت شما ها زرنگید، بنده خول احمق کارم خرابه و ممنون و متشکرم. بیام اینجا ببینیم که دیگه براتون چی نوشتیم. 57 دقیقه یه خبر دیگر رو براتون بخونم. آها این خورشید گرفتگی از شرق، آها 2 تا اتفاق افتاد، یکی تو مرز کانادا بود اگه اشتباه نکنم، ماه و خورشید بغل هم اومد بودن که شما فکر میکردید خورشید 2 تا شده. یکی این خورشید گرفتگی آسیا سایه حلقه آتش بر آبهای خلیج فارس، این هم من بهتون نشون میدم، بعد میریم سراغ آقای لادن. اجازه بدید اینجا، این از این، این از این، اینه. البته این ویدیو است ولی میبینید این حلقه آتش اینه بر آبهای خلیج فارس، نوشتش هم نوشته ساکنان کشورهای مختلف قاره آسیا بامداد پنجشنبه 26 دسامبر 5 دی شاهد پدیده خورشید گرفتگی بودند که به حلقه آتش نیز معروف بود. این خورشید گرفتگی از شرق شبه جزیره عربستان آغاز شد، کشورهای بحرین، قطر، امارات متحده عربی و عمان یا عمان، همچنین بخش‌های جنوبی ایران، پاکستان، جنوب شبه قاره هند و سریلانکا تا فیلیپین و جزیره جزایر اندونزی و گوام را در بر گرفت و در نهایت در اقیانوس آرام پایان یافت. خورشید گرفتگی یا کسوف، اگه میتسوبیشی هم یه ماشینی داشت اکلیپس، همین بود دیگه نه فکر کنم، بله جالب، میتسوبیشی تو ایران ماشینای خوبی بودن، میتسوبیشی گالانت و اینها، اینجا مثل که مال نشدن. خورشید گرفتگی یا کسوف زمانی رخ میدهد که زمین، ماه و خورشید دقیقا در یک خط قرار بگیرند و سایه ماه بر روی زمین بیفتد. اینم از این. خب میگه بله بیایم اینجا آقای لادن رو، آقای لادن و با ایشون باشیم یک لحظه، اجازه بدین من اینا رو خاموش کنم.
تصویر آقای لادن وقتی آمد روی صفحه بذارم. بله اجازه بدیم. بسیار عالی. و اینجا هم کامرای سه رو اختصاص بدیم به ایشون. این هم از اینجا. و خب یک لحظه کامرای سه. بسیار عالی. من با نشون دادن صفحه فیسبوک آقای لادن شروع میکنم و این هست پلیر فور. خب دوستان عزیز، با آقای امیر حسین لادن هستیم. به ایشون خوش آمد میگم، سلام میکنم خدمتشون و ازشون تشکر میکنم که توی این ایام تعطیلات باز هم وقت خودشون رو به ما دادن تا در رابطه با این موضوعی که بهتون گفتم این 40 سال گذشته برابر با 400 سال هست صحبت کنن. و باز برگردیم به همون سوال همیشگی که چه باید کرد. در طی برنامه من هم صفحه فیسبوک ایشون رو نشون میدم، هم وبسایت ایشون و دوستان همگام رو. و لطف کنید از www.andishkade.net دیدن کنید و اگر سوالی هم داشتید با خود دوستان مستقیما در تماس باشید. اگر اشکالی در ارتباط گرفتن به اصطلاح پیش آمد با من تماس بگیرید. آقای لادن خیلی خوش آمدید، بفرمایید، با شما هستیم. درود بر شما جناب سروی، درود بر بینندگانتون و هممیهنانمون. سپاسگزارم از فرصتی که به من دادین. همینطور که اشاره کردیم میخوام یک مقایسه و مروری بکنیم بین این 4 دهه گذشته و 4 قرن گذشته و ببینیم که چه فاجعه‌ای برای میهنمون بوده. فاجعه‌ای که اسلامگرایان فقاهتی طی 40 سال گذشته در ایران به وجود آوردن صدها بار زیانش از چپاول ثروت‌های ملی و صدمات ناشی از دزدی و فساد و ملاخور کردن اندوخته های مردم بیشتر و شدیدتره. چنانچه این مصیبت بزرگ جبران ناپذیر نباشه، جبرانش حداقل نیاز به یکی دو نسل زمان داره. تنها ببخشید با در امور دخالت روحانیت در امور زندگی و آموزش و پرورش ایران یک میتونه همه چی رو به نمایش بگذاره. اینا برای کنترل هر چی بیشتر و بهتر مردم، مبارزه با خردگرایی و مقابله با اندیشه و ضدیت با ارزش و اعتبار انسان رو سرلوحه برنامه کاریشون قرار دادن. 400 سال مبارزه با دانش و مقابله با گسترش آگاهی، 400 سال آموزش یک بعدی مداربسته مذهبی، ترویج خرافات و موهومات و عوامل غیبی، 400 سال همکاری با حکومت‌های سلطنتی خداسالار و خودکامه تا بتونن با هم مشترکاً یک ملت گوسفندی بسازن. مردمی که میبایستی دربست تسلیم مقدرات بشن در مقابل سلطان بنده و رعیت و در مقابل روحانیت امت باشن. 4 قرنی که ارمغانش یک کشور عقب مانده، یک ملت درمانده و یک فرهنگی آسیب دیده و مریض بوده. برای مثال نقش تخریبی ضد اصلاحات این جامعه روحانیت بر علیه نخبگان میهنمون بارها طی چند قرن گذشته تکرار شده. پاداش خدمات و اصلاحات قائم مقام خفه کردنش بوده در باغ نگارستان.
امیر کبیر قربانی دیگریه که وجودش، برنامه‌هاش، پاکی و پشتکارش میتونست ایران رو از سیستم فرسوده ارباب رعیتی به عصر حرمت و شرف انسانی و مسئولیت شهروندی برسونه. واتسون منشی سفارت انگلیس مینویسه، این دو سه جمله فکر کنم بسیار گویا باشن: میرزا تقی‌خان میخواست نیکبختی مادی مردم را فراهم کند و تمایلات نکوهیده، یعنی نادرست ناشایسته آنان را مهار گرداند. هر آینده تدابیرش استمرار می‌یافت، در اخلاق و کردار اینانیان تغییری اساسی و ریشه‌دار تحقق می‌پذیرد. کرنل شیل که وزیر مختار انگلیس بود در ایران و دشمن خونی امیر کبیر، می نویسه، این خیلی جالبه که از دهن دشمن بشنویم: پول پرستی ایرانیان در وجود امیر بی اثر بود، به رشوه و عشوه کسی فریفته نمی شد. میگه که دولت های انگلیس و روسیه نفوذ و منافعشون تحلیل رفته بود و تو خطر بود و همراه با درباریان و دلالان و وطن فروشان مشغول توطئه بر علیه امیر بودن. امیر کبیر با به وجود آوردن دیوانخانه ملی بر پایه قانون، اینو فکر کنم خیلی جالبه که میاد دیوانخانه به وجود میاره بر پایه قانون و عدالت نه شریعت، با این کارش جامعه روحانیت میشه دشمن خونی امیر. و در این زمانه که کارای وزیر مختار و دربار و وطن فروشان با کمک انگلیس به نتیجه میرسه و امیر کبیر رو به اون حالتی که همه اطلاع داریم از میان بر میدارن. و این آقای شیل اقرار میکنه توی کتابش، میگه که برخی کیفیات خارجی در این مسئله مؤثر افتاد، یعنی علنن داره میگه که ما توش دخالت داشت. و اما عبدالعلی بازرگان که فرزند مهدی بازرگان اولین نخست وزیر جمهوری اسلامیه، چند تا جمله میخوام از ایشون براتون بخونم. مینویسه که ریشه اصلی همان است که سالها گرفتار آن بوده ایم، یعنی استبداد ریشه دار تاریخی، و اینک الان یعنی رژیم فقاهتی، اینک ادعای ولایت الهی بر جان و مال و ناموس مردم است. میگه که این نظام مناسبات رهبری و ملت را از قبیل مناسبات چوپان و گله میبیند و هیچ حقی جز پیروی گوسفندبار برای مردم قائل نیستند. خب میدونین که ایشون یک ملی مذهبیه و یک پژوهشگر، قرآن رو مانند پدرش و مانند آقای طالقانی کامل میدونه و اینا بر اساس مذهب گفته ایشون. و اینجا میخوام یکی دو جمله از سعید پیوندی که یک جامعه شناس و پژوهشگره در مورد نقش آموزش سیاست رژیم و آینده کشور مینویسه براتون بخونم. می‌نویسه که برای درک بهتره اینکه هر جامعه‌ای چگونه به آینده خود می‌اندیشد، باید به سراغ سیاست‌ها و رویکردهای آن کشور در مورد نسل جوان رفت. میگه آنچه در ایران بر جوانان می‌گذرد، وجود کودکان کار، دخترانی که در سن کودکی مجبور به ازدواج می‌شوند و امروز از هر چهار نوجوان در سن آموزش یک نفر با هیچگاه یا هیچگاه به مدرسه راه پیدا نمی کند یا بدون کسب مهارت‌های لازم حرفه‌ای از نظام آموزشی خارج می شود. در ادامه میگه که سخن از 1.5 میلیون دختر و پسر نوجوان
در خیابان و مزرعه و کارگاه ها و مراکز تولیدی و خدماتی با دستمزد ناچیز است که به کارهای سخت تن در می دهند. می‌بینیم که این سیستمی که خمینی با سخنان دروغ در پاریس آغاز کرد با عوام فریبی برپا شد، چاره‌ای جز حذف منافع آگاهی دهنده، اطلاعات رسانی و آموزشی نداره. از این رو گام نخست این سیستم حذف نخبگان، متخصصان، تحصیل کرده ها بود. نمیدونم همه خاطرتون هست یا نه که خمینی گفت ما متخصص نمیخوایم، متعهد میخوایم، متدین میخوایم. ما و در ضمن یه جمله خیلی معروفی گفت که میدونین که بسیار جمله به قول اینا ساینتیفیکیه، یعنی واقعا دانشگاهی، گفت اقتصاد مال خره. و این با این با گفتن این و با این چیزی که کردین شد سیاست و برنامه رژی فقاهتی. و این آمدن چیکار کردن؟ برای اینکه بتونن خودشونو و سیستم فقاهتی رو جا بندازن، در اومدن پروژه اسلامیزه کردن آموزش و عربیزه کردن زبان فارسی رو سلوهای کارشون قرار دادن و در سر سطح کشور به صورت بسیار گسترده‌ای این پروژه رو با تحریف تاریخ، انکار کردن واقعیت‌های فرهنگی و آلوده کردن زبانمون توسعه دادن. تصور این حکومتگران بر این بود که با تعریف تاریخ ما رو از گذشتمون جدا میکنن، ریشمون رو خوش میکنن، با اسلامیزه کردن آموزش و پرورش و تبلیغات دروغ و ساختگی فرهنگمون رو کمرنگ میکنن و میتونن ایرانی بودنمون رو از ما جدا کنن، فاصله بندازن بینش و در با این کار جایگاه حکومتیشون رو مستحکم کنن. یه جمله ای من اینجا دارم که بهش معتقدم و فکر کنم یک بار پیشم در گفتگومون ارائه کردم. از دید من بدل فن اسلامگرایی در ایران لائیسیتاس. میخوام اینو یه بار دیگه تکرار کنم. بدل فن اسلامگرایی در ایران لائیسیتاس. برای مقابله با نفوذ و دخالت و این خرافات و موهومات در فرهنگ و جامعه همون، سکولاریزم که یه دیسی نمیزنن براش، نکافیه، نکارسازه. برای مبارزه با چنین موقعیتی که ما توش گیر افتادیم نیاز به لائیسیته داریم. لائیسیته همونطور که خدمتون گفتم یعنی دین جداگری، یعنی بریدن کامل پای مذهب از سیاست. در سیستم لایک دین در حوزه شخصی میمونه و سیاست حوزه جمعی رو مدیریت میکنه و این دوتا به کار همدیگه کاری ندارن. من پیشنهادم اینه و دید ما اینه که رهایی مردم و نجات ایران در برقراری یک حکومت مردم سالار ایرانیه که ما اونو در جمهوری دموکراتیک و لایک ایران میبینیم. سپاسگزارم. بسیار ممنونم. شما در رابطه با 40 سال و 400 سال، خب 40 سال که خیلی موازه آخونده و انقلاب ایران و پیدایش جمهوری اسلامی است، اون 400 سال منظورتون همون صفویه و شیعه و ایناست؟ بله دیگه، از صفویه تا امروز، یعنی در حدود حالا دقیقا همه سلسله ها، میدونم که پهلوی 37 به علاوه 20 57 سال بود و قبل از اون در حدود 200 سال قاجاریه بود. 40 سال اینا میشه 300 سال و 100 سال پیش از قاجاریه، برای اینکه درست اون زمانی بود در میدونیم که در دوران صفویه روحانیت و حکومت پادشاهی با همدیگه شدن شریک و دست به دست هم دادن و گوسفندسازی رو با هم دیگه گسترش دادن.
نظر شما درباره اون صحبتی که بعضیا میگن اگر صفویه نبود و شیعه ابدا نشده بود ایرانی هم نمیموند و مثل کشورهای دیگه مثل مصر و اینها عرب شده بودیم، اون چیه بس؟ البته ببینین خیلی مشکله که آدم بخواد چنین ادعایی بکنه که این ادعا درسته یا این ادعا غلطه، چون یک دونه عامل وجود نداره در تعیین سرنوشت مردم و کشور. شما میبینین که خب ما مثلا در دوران شاه جشن 2500 ساله میگرفتیم، ولی شما نگاه کنین میبینین که شاید 2000 سال از اون 2500 سال ما تحت کنترل بیگانه بودیم. حالا اگر فرض کنین ترک و نمیدونم مغول و غیره نبودن، قبایل مختلف بودن. بنابراین ما چجوری تونستیم همه اینا رو جلب و جذب کنیم و خودمون رو نگه داریم؟ آقای مهدی بازرگان یک کتابی داره به نام سازشکاری ایرانی، بعد در اونجا اشاره میکنه، میگه کسانی که ادعا میکنن که ما 2500 سال شاهنشاهی داشتیم، برن یه نگاهی بکنن به تاریخ، میبینن علتش، معذرت میخوام، کفیوز بودن ما بوده. ما اهل سازشیم، اهل بقیه هستیم. ما بعضی وقتا انقدر زیاده روی میکنیم، ایشون داره اینا همه گفته ایشونه، میگه بعضی وقتا انقدر زیاده روی میکنیم که میایم برای عربا دستور زبان می نویسیم، یعنی کاسه داغتر از آش می شیم. بهترین نخست وزیر مغول ها، بهترین نخست وزیر ترک ها و غیره. ممنونم از شما آقای اکبری. میگن که جناب لادن بزرگترین مشکل ما ایرانیان همانا با عرض معذرت تمعکاری و دنبال مار مفت بودن ما بوده و هست. هنوز هم عده ایرانی را میبینیم که در مقابل تظاهرات مردمی از رژیم دفاع میکنند و آنها همان کسانی هستند که به مال مفت رسیدند. تا این سنت را از خودمان دور نکنیم، آش همان آش و آش همین آش و کاسه همین کاسه است. ببینید ایشون کاملا حرفی که میزنن درست و منطقیه و اینو من بارها و بارها طی 37-38 سال پیش که دارم پژوهش میکنم و مینویسم، اینو نوشتم، توی کتابم هست، بهش باور دارم که ما بزرگترین اشکالمون منافع شخصی رو به منافع جمعی و ملی ترجیح دادنه. ولی جالب اینجاست که این کمبودهایی که تو فرهنگ ما وجود داره، نقش دین درش بسیار گسترده است. دو تا عامل اصلی وجود داره که ما فرهنگمون به این شدت آسیب دیده و مریض شده، و این دو تا عامل حکومت‌های خداسالار خودکامه و فرهنگ خرافاتی و چی بهش واژه دیگه‌اش هست که آدم جلوی آموزش و پرورش رو سد کرده، فناتیک یا بنیادگرایی دیگه. حضور شما که عرض کنم، آقای سعید از کالیفرنیا نوشتن که جمله معروف خمینی که گفته بود ضرر دانشگاهیان از بمب خوشه‌ای بدتر است. من اینو نشنیده بودم تا حالا، ولی خب ایشون میگن. آقای لادن، دیروز پنجم دی بود، انتظار شما از پنجم دی چی بود؟ یا فکر میکردید که اتفاقی میفته یا نه اینم 40 روز گذشت و عده‌ای بیگناه هم کشته شدن و دولت باز به زورگویی و به چپاول و هر چیزی که شما اسمشو ببرید جنایت خودش ادامه میده و هیچ کس هم جلودارش نیست؟ حتی دیدم آقای لاهیجی نوشته بود که خامنه ای رو میشه به دادگاه لاهه برد به خاطر این جنایاتی که انجام داده، حتی قانونش هم نوشته بودن که طبق فلان قانون. نظر شما چیه؟ چرا اینجوری میشه یه چیزی به اوج میرسه، حتی تبدیل به موج میشه، بعضی ها موج سواری میکنن بعد از بین میره و دیگه پس لرزه ای نداره؟ البته الان داریم در مورد یک روزی که گذشت صحبت میکنیم. توی آمریکا یه مسئله‌ایه که بهش میگن که Monday Night Quarterback، یعنی quarterback اون کاپتان تیم فوتبال آمریکاییه
به علتی که میگن ماندی نایت یعنی دوشنبه شب، برای اینکه تمام مسابقات یا اکثر مسابقات روز یک شنبه است. خب دوشنبه خیلی آسون میشه صحبت کرد که چی شد و چطوری میتونست بشه اینا، یعنی مسئله تموم شده است. ولی من بر اون باور بودم که چند تا دیگر از اشخاص نوشته بودن و گفته بودن که خیلی زوده الان مردم بیشتر در دوران عزاداری هستن و خیلی زوده که باز بریزن تو خیابونا و بخوان کاری بکنن، چون واقعا بهشون صدمه خورده. اگه ما بهش یه خود فکر کنیم، ماها که پدر و پدر بزرگ هستیم و اون کسانی که فرزند دارن، اگه بهش فکر کنن میبینن که از دست دادن فرزند واقعا یک شوک و یک چیزیه که برای بقیه هم با ما میمونه. و بنابراین آدمایی که اون حالت وجود داره، اون زندگی براشون وجود داره، فکر نمی کنم آمادگی دارن که بریزن تو خیابون. و اون بسن به فرهنگ ما نمیخوره. ما فرهنگمون اینه که یه مدتی خودمونو باید تنبیه کنیم و گریه کنیم و این حرفا. یکیش اونه، یکی هم اینه که واقعا رژیم با کمال بیشرمی ارتش، یعنی توپ و تانک ریختن تو خیابون، مبارزه خیابونی با مردم نکرد، مردم میخواست نابود کنه. و بعدش هم الان همه چی رو شده که اولا خامنه ای مستقیما دستور داده بود بکشین، و دوما که هم برای اینکه اینو یه خود کم رنگش کنن، میبینین که سپاه و فرمانده ها در این مورد گفتگو میکنن که با عوامل مسلح و تیراندازی شد از داخلشون و این مزخرفات. یک اقرار جالبی هم بود که من فکر کنم در گفته هفته پیشمون شاید بود، یادم الان درست نیست، که این حادثه‌ای که پیش اومد واقعا یک حادثه‌ای بود که طی 40 سال گذشته ما شبیهشو ندیده بودیم. و این اقراری که این فرمانده، یکی از فرمانده‌های سپاه کرده، اینه که میگه برای اولین بار کسانی که جز مستضعفین هستن، کسانی که هیچی ندارن، حاشیه نشینن، حتی یه عده‌شون سوادی هم ندارن، اینا در خیابان بودن و برای این که هیچی ندارن همه حقوقشون رو از دست دادن مبارزه کردن. و این اقرار کرده بود که این یک چیز غیرعادیه و برای اولین باره. بسیار ممنونم. آقای حسن خزایی از شما می‌پرسن که در رابطه با سکولار و لایک و لایسیته صحبت کردید، جدایی یا دین جداگری، شما کشور نمونه‌ای میتونید اسم ببرید؟ یعنی هر کسی یه چیزی میگه معمولاً یک کشوری رو به عنوان رول مدل قرار میده. شما میتونید به ایشون بگید نوشتن که کشور موجودی هست که اینجوری باشه؟ بله، ببینید لایسیته در فرانسه به وجود اومد و گام به گام طی چند حرکت و چند انقلاب اینو جاسازی کرد که روحانیت نقشی در سیاست نداشته باشه. و البته کشورهایی که با سکولار آغاز کردن، میدونیم که در اروپا هستن به آمریکا، یعنی که اصلا آمریکا در قانون اساسی آمریکا عمدن کلمه خدا وجود نداره و آغاز قانون اساسی آمریکا اینه، میگه we the people، میگه ما مردم. یعنی مشروعیت حکومت در آمریکا از خدا نیست، از مردمه و برای مردمه. پس بنابراین البته آمریکا لایک نیست، آمریکا سکولاره، ولی من اگه تو به گفتهام توجه کرده باشن دوستانمون، داشتم میگفتم که سکولار برای موقعیتی که ما در میهنمون داریم کافی و کارساز نیست. ما برای این که بتونیم این فنی که خوردیم، من براتون برای همینان مثال کشتی رو زدم که فن میزنیم به بدن، به ما یه فن اسلامیزه زدن که همه چی رو در بر گرفته، بدل اون فن
لایسیتاس. بسیار ممنونم از شما دوستان عزیز. من در طی برنامه صفحه فیسبوک آقای امیرحسین لادن رو نشون دادم و صفحه اندیشکده .net رو هم نشون دادم و یادتون باشه اندیشکده آخرش اون H رو یادم اون وقتا یه آگهی بود میگو اون چیز آخرش رو سیو کنید برای خودتون، حالا H رو نذارید و اندیشکده .net بدون H. و اگرم مشکلی داشتید با من تماس بگیرید، ترتیب ارتباط شما رو با آقای لادن میدم. آقا از شما خیلی ممنونم، اگر بازم صحبتی دارید بفرمایید، اگه نه که با امید دیدارتون در هفته آینده که میشه بعد از سال نو و امیدواریم برنامه ها دیگه این تعطیلات و اینا هم کمتر میشه دائمی و به اصطلاح مداوم باشه. سپاسگزارم، با امید آخر هفته خوبی برای همه بینندگان و هم. خیلی ممنون دوستان عزیز، با آقای امیرحسین لادن بودیم، ازشون خداحافظی میکنیم و برنامه رو پی میگیریم. خیلی ممنون که با ما بودیم. در رابطه با لایسیته یادم میاد سالها پیش آقایی بود اینجا به نام رضا شیرازی که ما به اصطلاح کارهای رادیو تلویزیون رو با این دوستمون شروع کرده بودیم. اجازه بدید من اینا رو تنظیم کنم، برگردیم به همون اطلاعاتی که من هستم و شما هستید. سوربی افکت 4 هم بذارم اینجا و یکی دیگه مردم تیوی.com. اینا رو باید یکی باشه کمک کنه که متاسفانه نیست، همه میان دستور میدن اینجوری باشه اونجوری باشه، ولی به پای کمک که میرسه گفت حل من نصر نصرا کسی نیست یاری بده ما را. اینم اینجا افکت 3 هم بذارم. باورتون میشه برنامه داشت به نام سکولار و لایک یا لایک و سکولار یه چیزی اینجوری، اینها که هر روز شنبه هم ازش مردم میپرسن آقا خب چرا یه اسمی نمیذاری که ما بفهمیم معنیش چیه، ولی جا افتاد دیگه بالاخره اینا اینها. و توی فرانسه صحبت از اینه که آیا وقت اون نرسیده که لایسیته رو کنار بذاریم، و با وجودی که آقای امیرحسین لادن میگه که اینها قانون اساسشون شروع کردن با وی دی پیپل، ولی اولین روزی که پول رو دست همدیگه دادن کلمه روش این گاد وی تراست، ما به خدا باور داریم و معتقدیم، و اون علامتایی که یه پولی رو دفعه دیگه که میگیرید دستتون، ما که همیشه بالاتر از 1 دلاری چیزی نداریم یه 1 دلاری بگیرید دستتون نگاه کنید اینجاش نوشته In God We Trust، بعد اینجاش این علامتایی که علامت چشم و هرم و اینها هست، بعد توی هر شهری شما میرید این مانیومنتا یا این چیزایی که از مصر و اینجاها، حالا یه عده‌شون از اونجا دزدیده شده، حتی ناپلئون، من تو فرانسه وقتی رفتم دیدم خیلی از چیزا هست، گفتم اینجا هی یکی یکی زیرش نشته بود، اینا چند سال پیش از مصر آوردن، اینا چند سال پیش از فلان کشور آوردن، اینا یه چیزای عجیبیه که وقتی میری راجبش میخوای فیلم نگاه کنی یا توی کتابخونه تحقیق کنی و اینها، انقدر میچرخی که آخرش نمیفهمی اینا رو واقعا ایلینا، اونایی که از موجودات فضایی آوردن اینجا، یا افرادی که نابغه بودن از من و شما بیشتر میفهمیدن و اینها. در صورت این هم از آمریکا، شما بیا اینجا سوپریم کورت و کپیتال و کتابخونه به اصطلاح مجلس، اینا همشون نزدیکن، اصلا شما وقتی میری یکی از محاسن واشنگتن اینه که همه اینا رو نزدیک هم گذاشته و میتونی همه اینا رو ببینی. بالای سوپریم کورت موسا و ده فرمان و اینها هست، یعنی شما دیگه وقتی که به عالی ترین جا میری برای اینکه به اصطلاح قضاوت اینها، همون جدایی دین از مذهب، دین از سیاست باشه، میبینی ای بابا
این که تازه برمیگرده به موسی و 5000 سال پیش و الی آخر. بله، میگن که من افزایش قیمت سوخت را به جای مالیات برحق میدانم، ولی نحوه اجرای آن چگونه بهتر از این میتوانست اعلام و اجرا شود؟ چقدر خوب شد شما اینو گفتید. در همین ویرجینیایی که ما هستیم، این فرماندار ما الان 2 ماه داره میگه که به زودی ما یه چیزایی رو از بین میبریم، ولی مالیات بنزین رو، شما وقتی میگی بنزین گرون میشه، تو آمریکا چرا بنزین گرون میشه؟ بنزین که گرون میشه پولش که نمیدن به عربستان سعودی، یا نمیدن به ایران که وسط دریا میفروشه، یعنی مالیات زیاد شده. و شما توی آمریکا اینو فکر کنید، تنها چیزی که نمیری بخری نوشته باشه ساندویچ 5 دلار، تکس اینقدر میشه 6 دلار، بنزینه. بنزین 6 دلار نوشته، 4 دلار نوشته، یعنی تقریبا مثل اروپا و کشورهای چیز مالیات رو چپونده داخلش که شما متوجه نشی که چند نوع مالیات روی این بنزین میگیرن. میگه که من 4 سنت روی هر گالونی توی ویرجینیا میخوام گرونش کنم. ببینید مردم آماده میکنه، بعد بهشون توضیح میده، میگه سوربی، یه نفر مثل تو که ماشینشو کم استفاده میکنه و بیشتر ترجیح میده با مترو بره، با اتوبوس بره، راه بره، اینها، چرا باید برای ماشینش که داره سالی 1000 دلار مثلا مالیات بده؟ ما میگیم که از این ماشین وقتی راه میره بنزین مالیات بگیریم، خرج آسفالت کنیم، خرج چراغ خطر کنیم، خرج نمیدونم چراغ خیابونا کنیم و الی آخر. بعد تو مغز من این گرونی توجیه میشه. اینجا همین توضیح ندادن دیکتاتورها هست که چون فکر میکنن خودشون خیلی میفهمن و چون فکر میکنن، به قول آقای لادن بارها میگن که اینها ولایت فقیه هستن و ارتباط با خدا دارن، بیشتر از ما میفهمن و اینها، میگه که این نمیفهمه. همون رابطه که بعضی وقتا پدرها با بچه هاشون دارن، میگه تو که نمیفهمی، حالا با یه بار مدرسه با گریه و تو سری میفسش مدرسه، در صورت که اگه براش توضیح بده، اگه ببرتش یه روزی یه زندانی رو بهش نشون بده، بگه نگاه کن اینا باباهاشون گفته برو مدرسه، نرفتن، امروز اینجا هستن، تو میخوای اینجوری بشی؟ اشکال این دولت های دیکتاتور اینه. از اون برم مردم قبولشون ندارن، مردم میگن آقا اینا قبلا دروغ گفتن، روش اجراشون غلطه، چه باید کرد من نمیدونم. در صورت اینم از این ماجرا. ساعت 3:32 از من یه چند تا خبر دیگر از اینجا و اونجا براتون میارم و میخونم و بعدش میریم، به این امید که شما جمعه خوبی داشته باشید، به قول آمریکایی‌ها اون باقی موندهش، آخر هفته خوبی داشته باشید و خودتون رو آماده کنید برای سال نو. سال نو چه روزی هست؟ 31 سه شنبه هست، سه شنبه شب 31 دسامبر 12 شب، چهارشنبه ساعت 00:01 میشه اول 2020، اول ژانویه، و امیدوارم سال خوبی در انتظار همه باشه. بعد تو خبرها بود که عربستان 5 نفر رو میخواد اعدام کنه که به اصطلاح یه سرپوشی بذاره رو ماجرای جمال قاشقجی یا قاشقچی، یا اینا میگن خشوقی، هرچی. و بعضی ها میگن که این 5 نفر اینجا یه چیزی دارن که میگن مثلا فلانی رو انداخت جلو اتوبوس، بعضی ها برای که خودشون نجات پیدا کنن همکاراشون رو توی کارهای دزدی و اینا هم هست، دزده مثلا میبینه که با دوستش رفته، حالا پلیس و کاراگاه و خبر و تو چیز میگن دنبال فلان ماشین میگردیم، یکشون میگه من زودتر میرم با دادستان همکاری میکنم، اونای دیگر رو به اصطلاح لو میده و الی آخر. میگن این ماجرای 5 نفر رو میخواد اعدام کنه، چند نفر دیگر هم 20 و چند سال زندان بده. این بچه سلطان جدیده، ولیعت بچه 16، این میخواد خودش رو از این مهلکه نجات بده. حالا باید صبر کنیم ببینیم که چی میشه.
و اما از اون برم فیسبوک و توییتر و اینها چپ و راست حسابا رو دارن میبندن، میگن که تبلیغات سیاسی کنترلش از دستشون بیرون رفته، نمیدونن راست یا دروغ بودن. چند سال پیش این ماجرا توی تلویزیون اتفاق افتاد، اگر یکم فکر کنید قبلا وقتی یه آگهی میذاشت نمیگفت که من مثلا بایدن هستم یا من برنی ساندرز هستم یا من ترامپ شارلاتان هستم و این آگهی رو تایید میکنم. بعد برای که یه آگهی یک کسی پول داده بود میذاشتن، الان میگن نه، آگهی که میخواد پخش بشه تو تلویزیون باید یک کسی اونی که پولشو میده تایید کنه، بگه کی هست، بدونیم از کجا اومده و اینها، و این راه افتاد. به احتمال زیاد اینترنت هم اینجوری میشه. اینترنت میدونید یه چیز جوونی هست ولی با سرعت زیاد همه گیر شد، کنترلش هم مشکله، ولی به نظر میرسه که دارن یه کارایی انجام میدن. اینم از این ماجرا و ببینم دیگه اینجا براتون چی نوشتم. و اما آقای دکتر، همه ماشاءالله دکترن ما، بله، آها، یک نامه هست مال جبهه ملی. دوباره جبهه ملی از خاکستر آمد به طوفان رسید، تاریخ خوانی سال روز تولد جبهه ملی در گفتگوی همدلی با هرمیداس باوند. حالا خیلی جالبه تو همچین شرایطی که مردم دنبال این ماجرای تظاهرات و اعتراضات و کشته شدن یه عده آدم بیگناه هستن، جبهه ملی تازه نشسته، حالا میخواد بگه جبهه ملی از کجا آمد. آقا از هر جایی آمد خوش آمدی، تا امروز که هیچ کاری نکردین، از امروز به بعد برنامه تون چیه؟ برنامه جبهه ملی برای پنجم دیما چی بوده؟ چرا نیمد به مردم بگه پنجم دیما این خانواده ها عزادارن، ما هم به اونا احترام بذاریم، بعدن پنجم ماه بعدی بیان بیرون، یا 12 بهمن، نمیدونم 22 بهمن، هیچ. همینجوری اینا دنبال رو، اینا به جای آوانگارد، حالا نمیدونم آوانگارد یعنی پیش رو، فرهیخته، هرچی، اون کلمه عقب افتادش چی باید بگیم؟ اگه بگیم ریتاردد که به اینا بر میخوره. داتون ماشینایی که میگفتن ادوانس یعنی پیشرفته، یا پیشبرق، یا ریتارد، بعد یکی جرقه میزد یکی بوگند بنزین میداد، این چیزای ما هم اینجا هستیم. ماست مالیزیسیون، بله، کمپوزیسیون تبدیل شده به ماست مالیزیسیون. آقای خزائی هم در رابطه با خودشون گفتن به زودی استارتاپ میکنم، یعنی شروع میکنم، امیدواری حالا ببینیم و تعریف کنیم. خب از کتاب استهمار دکتر شریعتی میگه در حیرتم از کسانی که کار نمیکنن، سربازی نمیروند، مالیات نمیدهند، از دسترنج دیگران میخورند و خود را روحانی و مردم را جسمانی مینامند، و حیرت انگیزتر آنکه خود را مرجع تقلید هم میدانند و توقع دارند کارگران زحمتکش از آنها تقلید کنند. من در دنیا هیچ کاری ناجوان مردانه تر از پول گرفتن به خاطر نماز ندیدم. اینکه شما جلو بیستی و نماز بخوانی و دیگران به تو اقتدا کنند و تو به خاطر همان نمازی که نماز یومیه خودت نیز هست از مردم پول بگیری، وحشتناک از دین فروشی. اگر از همین فردا اعلام شود که هیچ روحانی اجازه پول گرفتن ندارد و سخن خدا را باید مجانی و به خاطر خدا در اختیار مردم بگذارد، میخواهم ببینم چند نفر از شما روحانیون باقی میمونید، چند نفر از شما روحانی باقی میمانید که این لباس را حفظ کنند. نوشتن این است استهمار، یعنی خر کردن مردم. بله، میگه که آقای اکبری میگه آقا شما از یک عده پیر و پارتال جبهه ملی چه توقعی داری؟ آقای اکبری یادت باشه خمینی آدم جوونی نبود، به نسبت این آقایون الان سناشونو اگه نگاه کنی برگردی به 40 سال پیش، خیلی از اینا
نمیدونم همسن خمینی بودن یا شاید هم یکم با تجربه تر و اینها، ولی نمیدونم چه ماجراییه. آقا اگه یه روزی شما به من بگی سوربی چون این کار تلویزیون رو 20 سال انجام دادی بیا برای من یه استودیو ستاپ کن، من این قلم و کاغذ رو ور میدارم اقلا نگاه میکنم به همین دوتا دستگاه شکسته خودم، میگم یه لامپ این وره، یه لامپ این وره، یه لامپ این وره، برای کچل سر کچلمو نشون بده، یه دوربین این وره، یه دوربین اینجاست، اینه اینه اینه. اتفاقا امروز میخواستم با یه دوربین این خانم لیلا میلانی بهش نشون بدم که من که اینجا نشستم چند تا چیز رو باید مواظب باشم. بعد ببخشید از اون ورم میگه شیطان نخواست که ما بندگی کنیم، یک دم نشد که بی سر خر رفقا زندگی کنیم. از اون ور سعید کاووسیه، از اون ور خود خانم لیلا میلانیه، به جای اینکه بیان یار و یاور باشن از اولی که میان طلبکارن. این ماجرا، اینا مسئله سن نیست آقای اکبری، مسئله اینه که شروعش اصلا اشتباه بوده. اولا جبهه ملی به هر کدومشون هم میگی، میگه آقا این که حزب نیست، پس نه برنامه ای دارن نه اساسنامه ای دارن. حالا هم که ببینی هر دو روزی میگم، خود من سال 2001 گشتم گفتم حالا یه جایی بریم خودمون مشغول کنیم ببینیم اینا چی میگن، ما این همه سال نفهمیدیم. رفتم اونجا دیدم آقا چه خوب بود که من نفهمیدم، چون هفته دومی که رفتم جبهه ملی واشنگتن شد دو قسمت. فکر کنم من اومدم خیلی سنگین بودم، گفتم حالا نصفش این و نصفش اون. گفتیم چرا دو قسمت؟ گفتیم نصفش بره مریلند نصفش بیاد این و. گفتیم آقا برید دنبال کارتون، برید دنبال زندگیتون، برید از بله اینجا خیلی ها هستن از تا هست هفته ای جمع میشن توی آتش نشانی، میان یه پولی هم میدن به آتش نشانی، برای اونام بد نیست، میشینن بینگو بازی میکنن. بینگو تو ایران بهش میگفتیم چی؟ دبلنا. راستی چرا تو ایران بهش میگفتیم دبلنا؟ خدا بیامرزه این آقای محمد باقر سوربی چقدر قشنگ برای این 90 تا شماره برای شعر بلد بود، شماره میخوند و یک کیسه هم دم دستشو. اون وقتا وقتی میرفتیم تهران یا میمد شیراز، این بازی دبلنا حسنش اینه که از جوان 9 ساله تا پیرزن و پیرمرد 90 ساله میتونن بازی کنه. این ماجراش اینه، میرن دور هم جمع میشن. چیزی که هست ایرانیه وقتی میخواد دور هم جمع بشه میخواد بگه ما خیلی از شما بیشتر میفهمیم، حزب داریم. من یکی از چیزایی که این آقای لادن شیفتش هستم اینی که میگه ما حزبی نداریم، ما به کسی چیزی نمیگیم، ما میگیم که باید این یاد بگیریم اگه میخوام این کارا رو بکنیم. شما برو به نوبه خودت یاد بگیر. من برید الان اندیشکده رو نگاه کنید، درباره اندیشکده دید و باور اندیشکده رو من بهتون نشون بدم. اینجاست نوشته که باور اندیشکده: امروز خردگرایی و پذیرش ارزش و آبروی انسان حکم میکند که همه چیز باید برای زندگی انسان و در خدمت انسان باشد. یعنی اینی که میاد به دروغ به شما میگه امروز زجر بکش فردا بهش نمیدونم، یه خانم میاد 70 متر قدشه، من خانم 70 متر قد میخوام چه خاکی بر سرش کنم یا چه خاکی بر سر خودم بکنم. این یه ویدیو من گذاشتم هفته پیش، اتفاقا یه آقای اومده بود نوشته بود که من از این ویدیو چیزی نفهمیدم، دیگران بهش حمله کرده بودن نوشته بودن شعورت کم و اینا، نکنید این کارو. بابا درست میگه، میگه من چیزی نفهمیدم. یکیتون بهش بگید میخوای بیای ربع ساعت من برات تعریف کنم، چرا فوش میدید میگید نفهمیدم؟ آقا مگه ما نمیگیم ندانستن عیب نیست نپرسیدن عیب است؟ طرف میگه آقا من این ویدیو رو نگاه کردم نفهمیدم. اون ویدیو میگه این دین و این بازیای مثل ترامپ و اینا برای اینی که میخوان جوابای مشکل و حل نشده توسط اساتید و اونایی که بلدن و واردن توش موندن، این مردکه شارلاتان یا یه مردکه شارلاتان دیگه به شما یه جواب ساده میده و شما هر چی فکر میکنی میگی راست میگه. آه این میان آه این ترامپ میگه من به تنهایی تمام مشکلات رو حل میکنم. و اون روز همین آقای اکبری نوشته بود که یه چیزی نوشته بود، نوشتم آقا خاک بر سر ما اگه آمریکا بخواد بیاد برام. گفت آقا من مسخره کردم،
و اینا پاشون تو گل مونده. گفتم آقا پاش تو گل نمونده، سرشون تو چاه خلا گیر کرده، چی پا به گل موندن فرق میکنه؟ من شما پامون به گل میمونه، میام این ورتب پامون رو با شن یا با چمن تمیز میکنی، ولی اینا با سر رفتن. شما نگاه کن تاریخ آمریکا رو اگه بخونی، اینا تا موقعی که دستمزد مجانی داشتن، حالا یا چینیا یا نمیدونم سیاه‌پوستا یا از طریق این جنگ ها، اینا موفق بودن. الان اینایی هم که میگن آقا نگاه کن اقتصاد خوبه، بهش میگم آقا اقتصاد شما استاک مارکت داری؟ میگه نه. میگم حقوقت زیاد شده؟ میگه نه. میگم خب برو نگاه کن احمق، بدهکاری آمریکا در این 3 سال گذشته 2 برابر شده. البته خب میتونی یه چی بگی، آقا این که اصلا شغلش پول مردم خوردنه، حالا هم داره یه کشوری رو راه میندازه که فکر میکنه این کشور کلاً پول کشورهای دیگر رو بخوره، ولی غافله که یه دفعه کشوری مثل چین اینجوری به قدرت میرسه که فردا اگه اومد گفت آقا من میخوام این لونا این قصه رو بفروشم، همه من و شما بی خانمان میشیم، بی ماشین میشیم، دیگه چی داریم قصی؟ بگید این روزا که موکت هم میخری قصیه، هر چی میخری تو خونه قصیه. بماند اصلا به سل کاری نداره، اینا میخوان سیاست های سال 1332. آها منظور شما پیر و پاتالای مغزیه، خیلی ممنون که روشن کردید. دوستان عزیز از اینکه با ما بودید و با من بودید ممنون و متشکرم. اگر تونستید و دلتون خواست تلویزیون مردم رو حمایت کنید و ببینم که سعید اینجا چی نوشته. آها میگه میدونی من خیلی سعی میکنم با مدرک کامنت بذارم، لطف کن با آقای لادن بگو براش همین کلیپ رو فرستادم، حالا میگی به خودش بگو من کلیپ رو روی مسنجر فیسبوک براش فرستادم ولی جوابی نداد. خب ما اینو نشون میدیم، امیدواریم که یقمونو نگیرن. چند ثانیه؟ 39 ثانیه است. خیلی ممنون. بله متاسفانه ما این مشکل رو داریم، دوستان که میان اینجا با وجود که یا ایمیلشون نشون میدیم یا فیسبوکشون نشون میدیم اینها، ولی به اون اندازه‌ای که شماها انتظار دارید، شاید هم ما شما رو بد عادت کردیم، ما خیلی ریسپانسیو بودیم، به اون اندازه اونا ریسپانسیو نیستن و شما ناراحت میشین. من یه چیزی براتون بگم، گاهی وقتا این دوستانی که منو میشناسن، آقا مثلا اگر یه اتفاقی افتاده باشه یه جای رابندو شده باشه، قرار ساعت 7 من مهمونی باشم، نشه بشه 7:05، اصلا نگران میشن، ولی اونای دیگه 8 بیان 9 بیان، میگه نه ما اونا برامون مهم نیست، برای ما مهم این بود که شما سر وقت میای، همیشه حالا دیر شده بود. اینم بعضی وقتا ضرر خودشو داره. خب بذار ببینم این ویدیویی که شما گذاشتی. درباره امید دانا من بهتون گفتم، حالا اون آقای خوشنودی هم همینجوری از من ناراحت شد، اب نداره، چون ایشون هم میگم همه احساساتی شدن تو این دوره تظاهرات، اب نداره. امید دانا من هنوزم فکر میکنم یه جوری آخوندا یقه اینو گرفتن یه جایی که راه فرار براش باقی نذاشتن، از اینکه امید دانا اولی که اومد طرفدار رضا پهلوی بود و خیلی هم به من فحش میداد و اینا، هیچ حرفی نیست، هیچ شکی نیست، و الان اینجوری برگشته و نمیدونم چیز، ولی داخل حرفاش آقا اگه 100 تا حرف میزنه 2 تاش درسته، من یکیشو بتونشون میدم، تو فحش نده به امید دانا، به اون موضوعه که گفتیم بگو. همین برنامه قبلی یه ویدیوی درست کردن دوستان داشون میدادن، اون خانم سیمینه الان اسمش یادمه اومده چیکار میگم، خب خانم شما بیا بگو ایشون که داره میگه چه چیزی رو دروغ گفته. طرف میگه آقا من بلند شدم عراق دیدم فامیلم اومده، بعد میگه من داداش رو هستم، میگم آقا داداش من که مجاهدین گفتن کشته شده، دروغ گفتن بهشون، حالا این اومده داره راستشو به شما میگه، ما شما میگین مامور جمهوری اسلامیه، اصلا میگه من چیکار جمهوری اسلامی دارم؟ متاسفانه همه ما شدیم مثل جورج بوش احمق، میگیم یا شما باید با من موافق باشی، اگه با من مخالف بودی با زمین و زمان و دنیا و آخرت مشکل داری. اینم حالا خمینی هیچ وقت حسن ختام چیزی نمیشه، ولی ما اینو به شما نشون بدیم و با این فیلم از شما خداحافظی میکنیم. آهان محاکمه در عربستان رو میگن ماستمالیزیسیون. بله اینه ویدیو، بذارید صداشم باز کنم.
ببینیم که مرسی سعید جان که بله جمله معروف خمینی دانشگاه از خطر بام خوشه‌ای بالاتر است. بنیانگذار جمهوری اسلامی دانشگاه را خطرناکتر از بمب خوشه‌ای تهدید جدی برای انقلاب به نتیجه رسیدنش می‌داند. دانشگاه هر چه فساد تو این مملکت پیدا شد از این اشخاصی بود که در دانشگاه تحصیل کرده بودن. فارغ التحصیل همین فضاروف فاسد هر چه متخصص‌تر بدتر وابسته به غرب و شرق برمی شمارد و نیازمند پاکسازی می داند. ما را خواهی نخواهی دانشگاه می کشد به دامن آمریکا یا شوروی. نمی شد غیر از این. بسیار ممنونم. آخر هفته خوبی براتون آرزو میکنم. تلویزیون مردم رو به دیگران هم معرفی کنید. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. از هر صنف و مسلک و دین و مذهب و باور و عقیده‌ای که باشید. روز روزگار بر شما خوش. با امید روزهای بهتر و آینده‌ای روشن‌تر. 10 دقیقه دیگه برنامه های آقای حسن ارشاد از ایران برای شما پخش میشه. مرسی که با ما بودید.